بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما در مورد صدقه دادن صحبت میکنیم و تقریبا 9 ادب از آداب عبادت صدقه رو اشاره کردیم و 9مین ادب از آداب عبادت این بود که گفتیم انسان صدقه دهنده نباید بر صدقه گیرنده منت بگذارد، چون اگر منت گذاشت دیگه اون اجر و پاداش رو از دست میده. خداوند در قرآن کریم در سوره بقره میفرماند یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی. پس اگر صدقه همراه با منت و اذیت و آزار باشه دیگه اجر و پاداشش باطل میشه و از بین میره. پس اگر ما خواستار اجر و پاداش هستیم نباید منت بذاریم، نباید فقیر رو اذیت بکنیم. حالا اذیت کردن فقیر چگونه است؟ اذیت کردن فقیر اینه که ما هی مثلا میخوایم صدقه بدیم، خصوصا در رمضان. مثلا حالا افرادی که میخوان صدقه بدن هی امروز برو فردا بیا، امروز برو فردا بیا. خب شما که در اصل میخواهید بدید، صدقه رو میخواهید بدید و زکات مالت رو میخواهی بدید، میخوای پرداخت کنی، خب این بدبخت دیگه نیازی نیست که هی شما اونو بفرستی بره بیاد و بره، یعنی 10 بار بیاد بره. شما باید حساب و کتاب خودت داشته باشی. حالا چه اول رمضان بدی چه آخر رمضان بدی فرقی نمیکنه. پس یک جدولی برای خودت درست کن و اسمهای اون افرادی که واقعا مستحق هستن پرداخت کن. یا حالتی که شما 2 حالت دارید، یا این که اصلا به افرادی که میان از اول بهشون میگه آقا صدقه چیزی نیست، زکاتی نیست، ما زکاتمون پرداخت کردیم به افراد و دادیم، دیگه اذیت نشون فقیر. یا اگر میخواید مقداری بدید خلاصه به اونها بدید و دیگه اذیت نشن. اصل اینه که هر انسانی که صدقه دارد باید جستجو کنه و افراد فقیر رو شناسایی بکنه. یا اینکه اگر نمیخواد، اینگونه نیست، خب هر کس اومد واقعا میدونه که از شکل و شمایلش مشخصه که این واقعا فقیره، کمک میکنه بهش و بهش بده و دیگه منت و اذیت و آزاری او رو نکنه تا اینکه اون اجر و پاداشش از بین نره. پس لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، یعنی باطل نکنید صدقاتتون با منت گذاشتن و اذیت و آزار کردن. اینو خواستم اشاره بکنم که چون خیلی مهمه. 10مین آداب از آداب عبادت، انسان به خاطر شک کردن مستحقین نباید از دادن زکات یا صدقه دادن خودداری بکنه. یعنی چطوری؟ یعنی اینه که انسان شما شک بکنید، بگید حالا این آیا مستحق است یا مستحق نیست. نه من بهش نمیدم چون مستحق نیست. شما که علم غیب ندارید و به ظاهرم نمیشه انسان حکم کرد که مثلا شما ظاهرش نگاه بکنید نه ظاهرش تقریبا خوبه پس مستحق نیست، نه بهش نمیدم. و این شک باعث از بین رفتن صدقه دادن شما بشه، نه، یا تعطیل کردن صدقه دادن بشه. هرگز چنین کاری رو نکنید شما. و شک نباید باعث تعطیل شدن صدقه دادن شما بشه، بلکه انسان باید جستجو بکند و نگاه بکند که چه کسی محتاجتره و چه کسی نیاز داره به این صدقه.
پس ما باید اولا نیت متصدق خیلی مهمه که چی نیتی داره. واقعا شما وقتی که نیتتون خالصانه برای خداوند باشه و صدقه هم دارید، پس میدید به اون افرادی که درخواست کننده هستن و غالب نیت شما مهمه، نه اینکه حالت اون شخص باید حتما شما 100% بدونید که فقیر یا فقیر نیست. شما به نیت خودتون توکل میکنید و بسته به نیت شماست. شما دارید نیتتون اولا خالصانه برای خداونده، بعدم شما احساس میکنید که واقعا فقیره، پس بهش میدید. و این چون غالب زن اینه که فقیره، پس شما میدید. و سیرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم همین گونه بوده، زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم هرگاه سائلی می اومده یا سوال کننده می آمده، رسول خدا صلی الله علیه و سلم هرگز هیچ سوال کننده ای رو رد نمی کردن. هر کسی می اومد در خونه رسول خدا در می زدن و درخواست چیز میکرد، رسول الله بهش میدادن و هرگز نشده که رسول الله کسی رو از در خونش براند. سپس ما ببینیم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند که داستان شخصی رو میگه قال رجل لأتصدقن اللیل بصدقه. میگه شخصی پیش خودش گفت که امشب من یک صدقه خارج خواهم کرد و صدقه خواهم داد. میگه رفت از خونش بیرون و صدقهش رو پرداخت کرد و به یک دزد داد. صبح که شد همه صحبت میکردن که دیشب صدقه بر دزدی دادن، صدقه به دزدی دادند. حالا اون شخص گفت که خب خدا را شکر که صدقه تو دست دزد افتاد. شب بعد گفت که باز صدقه خواهم داد و رفت بیرون و صدقه رو داد به یک زن فاحشه. صبح که شد باز مردم صحبت کردن که برای دیشب کسی صدقه داده به یک زناکار، زن زانیه. باز اون شب گفت که خب خدا را شکر که صدقه هم رسید به دست این فاحشه. و شب سوم باز گفت که امشب هم صدقه میدم و رفت بیرون و صدقهش رو پرداخت کرد و شخصی که صدقه بهش رسید انسان ثروتمندی بود. و باز صبح که شد گفتن دیشب باز صدقه به یک شخص ثروتمند دادن. اون شخص صدقه دهنده گفت که خدا را شکر میکنم بر اون صدقه ای که در دست سارق رسید و به دست زناکار رسید، یعنی زانیه رسید و به دست ثروتمند رسید. میگه آورده شد اون شخص و بهش گفته شد اما صدقتک فقط قبلت. صدقه‌ای که شما دادید نزد خداوند پذیرفته شد. حالا شخص دزد شاید به خاطر اون صدقه‌ای که شما بهش دادید دست از دزدی بکشه و اما در مورد زن زناکار و زانیه شاید به خاطر اون صدقه‌ای که شما بهش دادید دست از زنا بکشد. و اما انسان ثروتمند شاید به خاطر اون صدقه‌ای که شما بهش دادید درس عبرتی بگیرد و از اون چی که خداوند بهش انفاق کرده و بهش عطا کرده انفاق بکنه. خب دیگه لااقل انسان شعور داره، درک داره و میفهمه وقتی که شما در دست یک ثروتمند صدقه میدید یا چیزی بهش میدید، خب به خودش میاد. ممکنه این یک تلنگر باشه براش که به خودش بیاد و باعث بشه که صدقه بده و دست از این بخل و شحش برداره و از این بخیلی دست بکشه. و ببینیم وقتی که این شخص که رسول خدا صلی الله علیه و سلم داستانش رو برای ما ذکر کردند، وقتی که ظن این شخص، گمان این شخص این بود که این 3 نفر مستحق صدقه هستند
و جزو مستحقین هستن و صدقهش به اینها داده و واقعا هم نیتش خالصانه برای خداوند بوده، به همین خاطر خداوند صدقه او رو قبول کرده، در حالی که اونها هیچ کدوم از اهل صدقه نبودند، مستحق صدقه هم نبودند، ولی چون این شخص خالصانه نیتش برای خداوند بوده و به ظن و گمانش اینها اهل صدقه هستند، خداوند صدقهش رو قبول کرد. و این مقصود اول از چیه؟ از اینه که انسان متصدق باشه و باعث بشه که اجر و پاداش از خداوند دریافت بکنه. و اینجا هم واقعا این امر متحقق شده، چون هدفش خالصانه برای خداوند بوده. و مقصود دوم اینه که نفعی باشه برای فقیر و اون حاجتش رو برآورده بکنه. حالا یا این که این امر متحقق میشه که واقعا مستحق فقیره و نیازش برآورده میشه، یا این که هدف دیگری متحقق میشه و اون هم چیه؟ عبرت گرفتن. خب اینا هر سه ممکنه درس عبرت گرفتن. انسان دزد درس عبرت میگیره، دست از دزدی بکشه. زناکار عبرت بگیره، دست از زناکاریش برداره. انسان فقیر، انسان ثروتمند عبرت باشه براش و دست از بخل و بخیلی و اینها برداره و روی به انفاق کردن اینها بیاره. حالا اگر انسان متصدق یقین حاصل بکنه که این طرف یا این شخص مستحق زکات گرفتن یا صدقه گرفتن نیست، اینجا میتونه که نده و گناهی هم نداره، چون یقین حاصل کرده که این شخص مستحق نیست. خب دیگه انسان خداوند بهش عقل داده و شعور داده و درک و احساس داده و انسان احساس میکنه که واقعا، حالا یک بار دو بار سه بار شما یکی رو میبینید، از سر و وضعش، حالتش و صحبت کردنش خواهید فهمید که حالا یا مستحق یا مستحق نیست. از دیگر آداب عبادت صدقه اینه که انسان ذوی الارحام خویشاوندان خودش رو مقدم بداره بر دیگران، به اقوام و خویشان خودش برسه و به اونها صدقه بده اولا، و حق اونها، حق خویشاوندی اولاتر و بالاتر است و اینها مستحقتر هستند از دیگران. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این باره میفرمایند الصدقه علی المسکین صدقه و هی علی ذی الرحم اثنتان صدقه و صله. میگه صدقه دادن بر مسکین یک صدقه است، یک اجر داره، اما صدقه دادن بر صاحب رحم یعنی ذی رحم، خویشاوند، دو تا اجر داره. یکی این که صدقه هست، دیگری صله رحم است. از دو طرف شما اجر میبرید، هم این که فقیر هست صدقه دادید، صدقه اجر صدقه دادن دارید، و اجر صله رحم، شما صله رحم رو به جا آوردید، خویشاوندی رو به جا آوردید. حالا اگر کسی صدقه داره، اول شروع بکنه از خویشاوندان خودش، اگر واقعا فقیر هستند و محتاج هستند. پس انسانی که ثروتمند هست، قوم و خویش و جماعت فقیر داره، اولاتر اینه که اول از خویشاوندان خودش شروع بکنه، نه بره از غریب ها و اونهایی که دور هستن شروع بکنه، نه. پس اولاتر اینه که انسان از اقربا و خویشاوندان خودش شروع بکنه. حالا اگر اقوام و خویشان نباشند یا اقوام و خویشان بودن و صدقه بهشون داد، تمام شد، دیگه شروع میکنه به
غریبه ها و فقرا و مستمندان مسلمین. و هر چقدر درجه قرابت و خویشاوندی نزدیکتر باشه، اجر و پاداش اون صدقه دهنده بیشتره. یعنی اون خویشاوندی که بسیار به تو نزدیکه، شما صدقه وقتی بهش میدید اجر و پاداش شما بیشتره از اون خویشاوندی که خیلی دوره، مثلا ممکنه پشت چهارمی یا پنجمی به شما میرسه. ولی مثلا وقتی که عمو باشه، عموزاده باشه، بچه های عمو باشن یا بچه های خواهر باشن، بچه های برادر باشن یا خواهر باشه یا برادر باشه، اینها از خویشاوندان درجه یک هستند. پس اینا اجرشون بیشتره وقتی شما بهشون میدید تا اینکه مثلا شما پسر عمود مثلا بهش بدی، چند پشته، یا پسر مثلا عمت یا خالت. پس هر چقدر درجه خویشاوندی نزدیکتر باشه اجر و پاداشش هم بیشتره. از دیگر آداب عبادت صدقه اینه که انسان جستجو بکنه، تحری بکنه و به دنبال افرادی باشه که واقعاً شرم و حیاشون باعث میشه که درخواست از کسی نکنند. فقیر هستند، مستمند هستند، ولی گله و شکایت نمی کنند، پیش این اون نمیرند که هی درخواست بکن از این اون. نه، اینها نفس غنی دارند، نفسشون بی نیازه، نفسشون خیلی بالاست و نزد هر کس تقاضا نمی کنند. لا یسألون الناس الحافا، زیاده از کسی درخواست نمی کنند. پس انسان به دنبال این گونه افراد باشه، اینهایی که واقعاً ممکنه مستمند باشن، ممکنه بدهکار باشه، ممکنه مریض باشه، ممکنه خلاصه درمانده باشه، ولی شرم و حیاش، اون عفت و اون عزت نفسش باعث میشه که پیش اون دست دراز نکنه. ما به دنبال شناسایی این گونه افراد باشیم و صدقه را به این گونه افراد بدیم. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که از جمله صدقه دهندگان باشیم و خداوند این نعمت رو از ما نگیره و همیشه دست بالا دهنده باشیم تا اینکه گیرنده باشیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.